توجه! این ویدیو شامل محتوایی است که تماشای اون برای افراد زیر 15 سال توصیه نمی‌گردد. خوش آمدید به کانال لذت دندان پزشکی و امروز با یه ویدیوی جدید در خدمت شما هستیم و امیدوارم که این ویدیو هم مورد توجهتون قرار بگیره. عوارض رابطه دهانی برای زنان و مردان چیه؟ اصلاً آیا رابطه دهانی ضرر داره؟ اینا سوالاتیه که برای بسیاری از افراد بدون پاسخ مونده. به همین دلیل در این ویدیو قصد داریم شما را با عوارض سکس دهانی و راه‌های کاهش خطراتش آشنا کنیم. در پایان هم راه‌های کاهش ریسک ابتلا به این مشکلات رو خواهیم شناخت. پس با ما و کانال لذت دندان پزشکی همراه شوید. اما اورال سکس یا همون سکس دهانی چی هست؟ اورال سکس یا سکس دهانی به فعالیت جنسی گفته میشه که در اون آلت جنسی با استفاده از دهان، دندان، زبان و گلو تحریک میشه. در حال حاضر چه درست و چه غلط رابطه جنسی دهانی بین بسیاری از زوجها رایجه. افراد ممکنه قبل از مقاربت جنسی به عنوان معاشقه یا در حین رابطه یا پس از اون رابطه جنسی دهانی داشته باشن. رابطه دهانی ممکنه که توسط افراد با هر گرایش جنسی انجام بشه. متاسفانه بخش قابل توجهی از نوجوانها فعالیت‌های جنسی غیر دخولی از جمله اورال سکس یا رابطه دهانی رو دارن. این مسئله نشون میده که آگاهی بخشی به جوانان و نوجوانان در خصوص خطرات این رابطه چقدر حائز اهمیته. درسته که سکس دهانی نسبت به بعضی از روش‌های دیگه مانند سکس مقعدی کم خطرتره، اما خطرات و ریسک‌های اون هم قابل چشم‌پوشی نیست و اگه نکات بهداشتی و اقدامات احتیاطی مناسب رعایت نشه مشکلات زیادی رو به همراه خواهد داشت که عفونت‌های مقاربتی از مهمترین اونهاست. بیایید با تعدادی از مهمترین و البته خطرناکترین عوارض عفونی قابل انتقال از طریق این رابطه آشنا بشیم. شماره 1 ویروس HIV. همونطور که احتمالاً میدونیم ویروس HIV همون عامل بیماری ایدز هستش که از بیماری‌های بسیار کشنده در بین انسان هاست و مهمترین عامل انتقال اون روابط جنسی حفاظت نشده و هر گونه ارتباط خونی بین فرد ناقل و طرف سالم هستش. احتمال انتقال این ویروس از طریق رابطه دهانی در مقایسه با سکس واژینال یا سکس مقعدی کمتره. هرچند ویروس HIV میتونه از طریق رابطه دهانی هم انتقال پیدا کنه، ولی چنین اتفاقی به ندرت میفته. توجه کنید که به ندرت اتفاق افتادن به معنای هرگز روی ندادن نیست و در این میان برخی شرایط میتونن امکان انتقال این ویروس رو در حین رابطه جنسی دهانی افزایش بدن. اگر فردی که دخول دهانی در او روی میده دارای بیماری انساج لثه‌ای یا همون پریودونتیت یا به قول قدیمی ترها بیماری پیوره باشه، احتمال ابتلای وی با نفوذ ویروس به خون از طریق بافت‌های زخمی یا آسیب دیده افزایش خواهد یافت. یک نکته مهمتر هم انزال فرد مبتلا به HIV در دهان فرد سالمه که میتونه خطر سرایت این بیماری خطرناک رو بیشتر و بیشتر افزایش بده. و اما شماره 2 ویروس هرپس. ویروس هرپس سیمپلکس همون عامل ایجاد تبخال توی انسان هاست. باید بدونید که تبخال تنها در دهان و اطراف اون ایجاد نمیشه و میتونه فرم پوستی و ژنیتال هم داشته باشه که این مورد آخر به تبخال تناسلی معروفه و طبق تحقیقات از عواملی هستش که میتونه امکان ابتلا به سرطان دهانه سرویکس رو در زنها افزایش بده. ابتلا به این ویروس حتی میتونه کاملا بدون علامت باشه و فرد ناقل هم به ظاهر کاملا سالم و بدون هر گونه زخم فعال باشه. نکته شاید ناراحت کننده تر امکان انتقال این ویروس از مادر به نوزاد در حین زایمانه که میتونه نوزاد رو در بعد به تولد به این عارضه مبتلا کنه. توجه کنید که برخلاف ویروس HIV درصد ابتلا به هرپس برای فرد وارد کننده و پذیرنده یکسانه و هر دو نفر ممکنه ویروس رو به دیگری انتقال بدن. اگه تا اینجا از دیدن این ویدیو لذت بردید و برای شما مفید بوده خواهش میکنم کانال ما رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم فشار بدید که به محض انتشار ویدیوهای بعدی ما مطلع بشید. شماره 3 ویروس پاپیلومای انسانی HPV. ویروس پاپیلومای انسانی عامل ایجاد زگیل و ضایعاتی به شکل گل کلم در دهان، گلو و نواحی تناسلی ما انسان هاست.
و یکی از ویروس هاییه که دخالتش در بروز سرطان های سرویکس، آلت تناسلی مردان، سرطان حنجره و مخاط دهان به شکل بسیار قوی و در مقالات پزشکی متعددی مورد توجه قرار گرفته. زمان اوج آلودگی به ویروس HPV برای هر دو جنس به فاصله کمی بعد از شروع فعالیت جنسیه، یعنی دوران نوجوانی. ویروس HPV از طریق رابطه جنسی منتقل میشه، اما برای انتقال اون حتما نیازی به دخول نیست. تماس پوستی نواحی تناسلی هم میتونه ویروس HPV رو منتقل کنه. متاسفانه فرد ناقل این ویروس میتونه کاملا بدون علامت باشه و حتی خودش از ابتلای خودش بیخبر باشه و این ویروس رو ناخواسته به شریک جنسی خودش منتقل کنه. اما یکی از مهمترین راه‌های انتقال این ویروس از فرد ناقل به فرد گیرنده معاشقه حفاظت نشده و سکس دهانی هستش. جالبه بدونید ویروس HPV بیشتر از 100 نوع داره که اکثرا بی خطر هستن. اکثر افراد در طول زندگی جنسی خود حداقل با یکی از انواع ویروس HPV آلوده میشن. اما در این میان تنها برخی از سویه‌های این ویروس میتونن منجر به زگیل تناسلی یا ضایعات پوستی در ناحیه تناسلی و یا منجر به انواع سرطان بشن. البته با وجود این، باز هم این ویروس با شیوع روابط جنسی افسار گسیخته در بین نسل جوان میتونه زمینه همه‌گیری و عوارض جدی برای سلامت افراد جامعه رو داشته باشه. در مورد این ویروس و مشکلاتش مطالب بسیار مفصله و شاید در یک ویدئوی جداگانه در آینده در همین کانال مفصل‌تر درباره‌اش صحبت کنیم. شماره 4 سوزاک. سوزاک یا گونورئا یک عفونت مقاربتیه که توسط باکتری نیسریا گونورئا ایجاد میشه. بیماری سوزاک از طریق رابطه جنسی واژینال، سکس دهانی و سکس مقعدی قابل انتقاله. در سالهای اخیر اخبار نوجوانان مبتلا به عفونت‌های ناشی از سوزاک در گلو بیش از بیش به چشم میخوره که میتونه ناشی از شیوع و محبوبیت رابطه جنسی دهانی در بین نوجوانان باشه. سوزاک از عفونت‌هاییه که خطر انتقالش برای هر دو نفر انجام دهنده رابطه دهانی با آلت مردانه به یک میزانه. درمان عفونت‌های گلو ناشی از سوزاک بسیار دشواره. نرخ انتقال سوزاک دهانی به ویژه در مردان همجنسگرا و دوجنسگرا بالاست. طبق آمارهای برخی از کلینیک‌های بیماری‌های مقاربتی در حدود 6.5% از مردانی که با مردان رابطه جنسی دارند به سوزاک حلقی یا سوزاک گلو مبتلا هستند. شماره 5 سفلیس. سیفلیس یا سفلیس از دیگر عوارض رابطه دهانی برای زنان و مردان است که به آسانی منتقل میشه. در ایالات متحده آمریکا خطر ابتلا به سیفلیس در هر بار رابطه جنسی دهانی حدود 1% که با در نظر گرفتن رواج این نوع رابطه جنسی در جوانانی که از نظر جنسی فعال هستند درصد قابل توجهیه. برای ایران آماری نیافتیم، اما به دلیل تغییر الگوی انتقال بیماری‌های مقاربتی از اعتیاد به روابط جنسی در ایران جا داره که آگاه سازی‌های بیشتری در این زمینه صورت بگیره. سفلیس فقط در صورت وجود علائم بالینی قابل انتقاله، اما در مراحل اولیه و ثانویه بیماری زخم‌هایی به وجود میان که بدون دردن و افراد اغلب متوجه اونها نمیشن. بنابراین بسیاری از افراد بدون اطلاع از ابتلا به این بیماری اون رو به شریک جنسی خودشون انتقال میدن. شماره 6 هپاتیت B. تحقیقات در مورد اینکه آیا هپاتیت B میتونه از طریق رابطه جنسی دهانی منتقل بشه یا خیر هنوز به نتیجه نرسیده. با این حال تماس دهانی مقعدی قطعاً یک عامل خطر برای انتقال عفونت هپاتیت A هستش و همینطور ممکنه که یک عامل خطر برای هپاتیت B باشه. خوشبختانه هپاتیت B به راحتی توسط واکسن قابل پیشگیریه. اگر تا امروز برای واکسیناسیون اقدام نکردین، حتما در اولین فرصت در این رابطه اقدام کنید. در پایان این ویدیو چند توصیه برای شما داریم که با رعایت اونها میتونید خطر ابتلا به موارد گفته شده رو تا حدود زیادی کاهش بدید. اولین توصیه ما به پرهیز از روابط جنسی با شرکای جنسی متعدد هستش. کسانی که تنها یک شریک جنسی رو برای خودشون انتخاب میکنن و در روابط جنسی خودشون
حدود اخلاق و تعهد رو رعایت میکنن میتونن با خیال آسوده تری از روابطشون لذت ببرن. اما توصیه دوم ما انجام واکسیناسیون هستش. خوشبختانه در مورد ویروس HPV و همینطور هپاتیت B واکسن مناسب وجود داره و در دسترس هست و توصیه میشه تا قبل از سن 25 سالگی این واکسیناسیون حتما انجام بشه. استفاده از کاندوم برای جلوگیری از خطر ابتلا به بسیاری از بیماری‌های گفته شده میتونه مفید باشه. مثلا در مورد HIV و هرپس کاندوم میتونه تا حدود بسیار زیادی مفید واقع بشه. در برخی موارد هم مانند ویروس پاپیلوما کاندوم کارایی محدودی داره و ممکنه مؤثر نباشه و تماس پوستی به تنهایی سبب انتقال ویروس بشه. به عنوان یک اصل کلی در روابط جنسی بالقوه خطرناک استفاده از کاندوم بسیار مهم و دارای اهمیته. اگر بدون کاندوم رابطه جنسی دهانی داشته اید یا رابطه جنسی واژینال یا مقعدی بدون کاندوم را تجربه کردید، در صورت مشاهده هر یک از این علائم یا نشانه ها حتما با پزشکتون مشورت کنید. خارش، بصورات، برجستگی یا تابل در دستگاه تناسلی، واژن، مقعد یا دهان و اطراف اون. ترشحات غیر معمول واژن، ترشح از آلت تناسلی آقایون، تحریک، درد یا سوزش هنگام ادرار کردن، درد یا خونریزی در حین یا بعد از رابطه جنسی، خونریزی بین دو پریود، درد در بیضه ها یا پایین شکم و گلو درد. امیدوارم که تماشای این ویدیو اطلاعات مفیدی رو در اختیارتون گذاشته باشه. در پایان لطفاً پیج ما رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و کامنت گذاشتن ما را در تولید محتوای مفید و کاربردی یاری کنید.